بسیار مادران تاجیک در انتظار فرزند هستند که حاضر بچه میبید، حاضر بچه دایم چشم به تیریزه و در است که بعداً محیط آنها را دگرگون کرده است. نه یاد وطن میکنن، نه یاد مادر میکنن، نه یاد فرزند. پس قصه از همسایه ام را من به یاد میارم. یک لحظه وقت شما را میگیرم. ای پسر، برخیز و دو که مادری زارت گذشت. مادر دلسوز و به آزار و غمخوارت گذشت. تو گرد، تو در این شهر غریبی به خبر تنها و زار. مادر در یاد تو بر غم گرفتارت گذشت. تو نمیدانی ولی او آخیران بیمار شد. مادری بیچاره و از درد بیمارت گذشت. از سحر تا شام پسی در انتظارت می نشست. مادری در انتظار ایستاده بیمارت گذشت. 2 ماه از تو به ما می گفت، می خندید او. مادری خوش چقچق و به حد خاکسارت گذشت. گاه گاه از حوله ما آب می برد با ستیل. مادری آزاده و هم تازه کردارت گذشت. زندگی تلخ است و شیرین، صبر می باید کنی. مادری پر صبرت از دنیا گذشت. در شبانگه یاد مادر می برد از دید خواب. مادری بیچاره چشم در ره فرزند بی پروا گذشت.